سلام، بازم خوش آمدین. خلیل صدیقی هستم. ادامه میتیم به برنامه پریمیر. خب داخل پروژه شدیم. باز هم البته بخش فایل از نیو به بعد ادامه میتیم. اوپن پروژکت برای باز کردن پروژه هایی که قبلا کار کردیم و سیف کردیم. اوپن پروژکت البته فرق با اوپن ریسنت پروژکت همینقدر که اوپن پروژکت لیست نمیده و اوپن ریسنت پروژکت لیست میده. پروژه که قبلا کار کردیم اینجا لیست شده و سیف شده. براوز این ادوبی بریج. وقتی کار میکنین که بخواین از طریق پروگرام ادوبی بریج شما فایل یا پروژه پریمیرتون دریافت کنین. البته با کمک براوز این ادوبی بریج که شما میتونین پروژه تون بیارین. البته ادوبی بریج یک برنامه جدا است. بخش براوزر کمپانی ادوبی است. شما هر ویدیو که ضرورت داشته باشین فقط کلیک یا دبل کلیک شما میتونین در پریمیر استفاده کنین، یوز کنین. خب ایره پس کلوز میکنیم. پس میم در پریمیر. موضوع دیگه کلوز پروژکت، بسته کردن پروژه، کلوز، بسته کردن سیکونس، سیو از، سیو کاپی. میخوایم که یک کاپی دیگه هم در پولی فایل سیو ما سیو کنیم. ریورت حالت اول پروژه را پس میاره. مثلا ما یکی از این کلیپ ها را دلیت میکنم و این کلیپ هم دلیت کردیم. تغییرات از این فقط دو کلیپ پاک شد. وقتی پس بریم در فایل و بگیم ریورت یس، پروژکت پس دوباره در حالت اول خود برمیگرده. بخش دیگه از به نام کپچر، گرفتن فیلم از کامرا. عبارت از کپچر است. کپچر شما میتونید توسط وقتی کامرا وصل باشه دیوی یا ایچ دیوی شما کپچر کلیک میکنین. با شما این قسمت نامی از کامرا میایه. بعد از او مووی اسکرینش میایه. شما پلی میگین و ریکارد. بعد از ریکارد وقتی شما استاپ میگین یک مسیج میایه. مسیج شما میتونین نام ویدیو رو بتین. پس میتونین کلوز. تغییرات بیشتر میتونین توسط ستینگ کار بگیرین. پس ایره ما کلوز میکنیم و میتونیم ما کلیپ کپچر شده خدا در بخش از پروژکت ببینیم. نه قسمت بیایم. بخش دیگه از به نام بچ کپچر. وقتی کار میگیرین شما بخواین که از دو کامره که وصل است از دیوی یا ایچ دیوی هر کدامش ضرورت بود شما بچ کپچر کلیک میکنین، انتخاب میکنین که از دیوی یا از ایچ دیوی میگیرین. ادوب داینامیک لینک وقتی کار میکنین که بخواین از طریق افتر افکت با پریمیر ارتباط بگیرین میتونین از طریق پریمیر یک کامپوزیشن افتر افکت ایجاد کنین که البته افتر افکت هم تصمیم داریم تا دمی روزها. البته بعد از کورل درا افتر افکت آغاز میکنیم که شاید 2 دیویدی شوه مکمل افتر افکت با پروژه های کاریش. شما میتونین از طریق افتر افکت و از طریق پریمیر داد معامله از پروژه هایش در جریان بگذارین. خب موضوع سنت تو انکور یک پروگرامی است به نام ادوبی میدیا انکودر در قسمت از ادوبی. در اینی است ادوبی میدیا انکودر و ادوب انکور. وظیفه دو اینا آوردن و کانورت کردن و اکسپورت کردن از فایل ها است. خب شما وقتی با افتر افکت بلدیت داشته باشین کدام مشکلی نیست طریقه کار کردن از اینا. ادوب استوری وقتی کار میکنین بخواین که از طریق از یک اسکریپت فایل ایجاد کنین شما باید از کلیپ انتخاب کنین. بالای کلیپ تغییرات که میارین باید او رو سلکت کنین. بعدا میتونین باز از طریق ادوب استوری یک پروگرامینگ از اسکریپت فایل شما اتچ کنین. البته یک شاخه از این میتونین از طریق سیکونس کلوز کپشنینگ هم ارتباط داره. بخش دیگه است به نام سنت تو ادوبی اسپید گراد، یک برنامه جدیدی که در SC6 آمده. شما میتونید تغییرات بیشتر از طریق پروگرام ادوبی اسپید گراد هم کار کنین. بخش دیگه است import from media browser. وقتی کار میکنین البته import from media browser در CS5 به بعد نو آمده که قبلا import from media browser نبود. import و import recent file بود. import از طریق از این میتونین از فرمت های مختلف شما کلیپ بیارین یا پروژکت بیارین
مثل فرمت های مشهور فاینل کات است، افتر افکت، آدیشن و غیره. و بخش دیگه است import recent فایل. وقتی کار میکنین که بخواین فایل هایی که قبلا دیروز کار کردین پس از طریق لیست ازی دریافت کنین. و import from media browser وقتی کار میکنین که شما با اینترنت وصل باشین و بخواین که از طریق اینترنت از یک سایت میدیا رسانه‌ای مثل یوتیوب میتونین یک کلیپ دانلود کنین یا ایمپورت کنین. موضوع دیگه اکسپورت است. وقتی کار میکنین بخواین از طریق اکسپورت اول با میدیا کار کنین. میدیا میخواین که از طریق از ویدیو رو به کوالیتی بالا که عبارت از بلوری است میتونین اکسپورت کنین و میتونین سایز کیفیتش تعیین کنین. اگر میخواستین آدیو نباشه آف میکنین، بخواین باشه آن میکنین. فقط بخش ویدیو را شما میتونین کوالیتیش تعیین کنین از سیستم کاستوم. میتونین لاود، میدیم، های، کاستوم. وقتی کاستوم میگیرین میتونین کوالیتیش هر اندازه که میخواین تعیین کنین. شما میتونین از طریق اکسپورت که از طرف خود پریمیر اکسپورت میشه، از طریق کیو که از طرف ادوب میدیا انکودر اکسپورت میشه و سه آپشنه که در این قسمت از میخواین که یک بار آزمایش و بعد از اکسپورت یوز پریویو ران میکنین. میخواین بلندترین کوالیتی رو به خود اختیار کنن میکنین و فریم که بر از کار کردین فریم بالایش تطبیق شوه یوز فریم بلندینگ آن میکنین. شما اگه بخواین از طریق کیو هم میتونین کلیک میکنین، برنامه ادوب میدیا انکودر باز میشه. شما از طریق ازو میتونین کار کنین. خب بخش دیگه است تایتل. وقتی کار میکنین بخواین که یک تایتلی که شما جور کردین او رو اکسپورت کنین، دوباره وقتی ضرورت شد پس ایمپورت کنین. شما میان اکسپورت تایتل میگیرین. چون در اینجا ما تایتل آماده کردیم. تایتل کجاست؟ اینی است، تایتل دو. میتونین از طریق فایل تایتل باید سلکت باشه اکسپورت میکنین تایتل. وقتی پس ضرورت شد از طریق ایمپورت میتونین تایتلتون رو جایی سیو کردین پس بیارین. بخش دیگه تپ است. وقتی کار میکنین بخواین که از طریق اکسپورت تو تپ با کامرا که وصل هستین پس در خود همون کست ازو که تپ نام داره اکسپورت کنین، سیو کنین. البته او عبارت از اکسپورت تو تپ است. EDL وقتی کار میکنین بخواین که از بخش همین قدر از کلیپ هایی که در داخل ترک های سیکونس جا به جای است میان فایل میگن اکسپورت تو EDL. اختیاری میتونین که ویدیوی تانه مثلا ویدیوی سوم با آدیوی 2 و آدیوی 3 میگن اکسپورت کو و این آدیو را نن میکنین و ایشام نن. شما میتونین به این شکل میکس اکسپورت کنین. میگن که آدیو ویدیو را ما اکسپورت میکنیم و ویدیوی ما از بخش از ترک های 3 باشه، دیگه ویدیو را ضرورت نداریم و از این قدر آدیویی که ما ایجاد کردیم مثلا میتونه که آدیو دو رو با 4 یک جای اکسپورت کنیم. یک طریقه دیگه شما میتونین به این شکل مثلا ویدیو 4 ضرورت داریم، این ویدیو ها رو ما آف کردیم که در تصویر نبیه و آدیو دو رو ضرورت داریم، آدیو 1 آف کردیم و 3 آف کردیم. طریقه دیگه که باز میتونین اکسپورت میدیا میگیرین. البته باز هم میگیم که فرمت تون از قسمت این میکنین. اگه میخواستین با اینترنت اپلود کنین FLV کار میتونین انتخاب کنین. البته آزمایشی برای ویندوز AVI. البته میخواین کوالیتی نهایی باشه بلوری. پس اینو کنسل میکنین. موضوع دیگه است به نام AAF. البته یک فایل اکستنشن است فایل AAF در پرینسیپل. البته فاینل کات در این پروگرام ها اوپن میشه یک اکستنشن فایل. در خود پریمیر امکانش مشکل است و اگر میخواستین خاص به خود فاینل کات اکسپورت کنین فاینل کات پرو میگیریم. البته باید شما به سیستم مکینتاش باشین چون فاینل کات خاص برای سیستم مک آمده است. خوبی بود بخشی از اکسپورت. موضوع دیگه get properties for. میخواین که معلومات دریافت کنین درباره یک فایل. شما میاین فایلتون انتخاب میکنین. مثلا ما میایم اینجا یک فایلی که داریم به نام وایلد لایف از ویندوز. ما میخوایم که درباره این فایل معلومات به دست بیاریم. چی میگیم؟ سلیکشن. درباره وایلد لایف بر ما میگه که البته سایز ویدیو از 280 بر 720 پیکسل است، 25 MB سایز در خود فاز هارد دیسک است و 30 ثانیه مووی است و غیره. و اگر میخواستین از فایل بیرونی شما معلومات به دست بیارین میگین get properties for file. مثلا میگیم که ما میخوایم معلومات درباره مووی اواتار به دست بیاریم. میگیم open.
البته درباره مووی اواتار معلوماتی که میارم میگه سایز در فضای هارد دیسک 2 GB سایز اسکرین 720 پیکسل 30 فریم پر سکند ریت داره و 2.5 ساعت یا بیشتر از 2.5 ساعت مووی است. خب اینو پس کلوز میکنیم. موضوع دیگه است ریویل این ادوبی برایج. وقتی کار میکنین بخواین که امی کلیپی که شما در پروژکت سلکت کردین اینو در ادوبی برایج پلی کنین و آزمایش کنین. ریویل این ادوبی برایج کلیک میکنین، پروگرام ادوبی برایج اوپن میشه و یه خوبی دیگه که داخل از براوز فولدرش هم براتون نشان میده. اینو میگن پلی. استاپ. پس کلوز. موضوع دیگه است اگزیت. شما میتونید توسط اگزیت از پروگرام از برنامه خارج شوین. خب البته فراموش نکنید که کارهای عملی این برنامه ها مثل ادوبی داینامیک لینک اینها در بخش آخر از پروگرام که در پروژه بر شما در نظر میگیریم میتونین مشاهده کنین. بخشای عملیه. تکرار میکنیم بخشای عملیه. بخشای از آپشن های اکسپورت مثل ادوب داینامیک لینک شما میتونین در آخر از برنامه که در پروژه کار میکنیم مشاهده کنین. مینو ادیت بعد از یک وقفه.